یه نصیحت واسه یه پدرهایی که دختر داره. آقایون بدونید و آگاه باشید، اولین مرد زندگی دخترتون شمایید. کسی که باید بهش یاد بده امنیت چیه، محبت چیه، احترام یعنی چی. دختر تو با نگاهت، با لحنت، با حرف زدنت میفهمه که یک زن چقدر میتونه عزیز بشه یا نادیده گرفته بشه. عزیزم، اگه تحسینش کردی، تشویقش کردی، اگه شنیدیش بغلش کردی، اگه حواست به دلش بود، اون بعدها دنبال تیکای گم شدش تو آغوش آدم‌های اشتباه نمی‌کرد. بهش امنیت بده. امنیت، نه فقط سقف. عشق، نه فقط پول تو جیبی. بهش احترام بده تا یاد بگیره چطوری دوست داشتنی باشه. دختر تو قراره یه روزی زن باشه، مادر باشه، یه همسر، و همه چیز از نگاه تو شروع میشه. آقای محترم، پدر عزیز، اگه دوست داری تو این مسیر من کمکت کنم، کلمه دختر رو این پایین واسه من بفرست. کمکت میکنم جوری بچه‌تو تربیت کنی که پس فردا باز افتخارت باشه. پوزشو بدی، کیفشو ببری، حظ کنی از داشتن دختر. خیلی عشقید. دمتون گرم.